خب تو این قسمت بریم یه چند تا از مهمترین میانبرهایی که داخل ویندوز هست با کلیدهای ترکیبی روی کیبورد کار میکنه رو خدمتتون بگیم که باهاش آشنا باشید. من بخوام بخش وای فای و مدیریت اینترنت رو باز کنم، وین و ای رو که بزنم میبینم اینجا برای من باز میشه که میتونم حالا بخش وای فای و ایرپلین و اینا رو مدیریت کنم، صدای اسپیکر رو کم و زیاد کنم. اینجا میتونم همه اینها رو ببینم. اگر بیام وین و دبلیو رو بزنم، بخش آب و هوا برای من باز میشه که چون حالا من اینترنت ندارم به هم نمایش نمیده. میام وین و ان رو میزنم، بخش نوتیفیکیشن رو برای من نمایش میده که تاریخ و نمیدونم اطلاعات و پیام هایی که برای من اومده رو بهم نمایش میده که حالا باز هم من در واقع موردی نبوده. میام داخل کنترل اسخای میکنم وین و ای رو میزنم که دیس پی سی برای من باز بشه، این بخش مدیریت کامپیوتر برای من باز بشه. اگر بیام روی این در واقع سه نقطه بزنم و آپشن رو بزنم، میتونم بیام بگم که وقتی من وین و ای رو زدم دیس پی سی باز شه یا هوم. میذارم روی هوم، اوکی میکنم که ببین چه اتفاقی میافته. الان وارد هوم شد، برای من وارد صفحه خانه شد که من میتونم حالا اینجا از سمت چپ انتخاب کنم که وارد دیس پی سی بشه یا نه. من میذارم روی دیس پی سی، شما اگه خواستید میتونید روی هوم قرارش بدید. اوکی رو میزنم، میام وارد دسکتاپ میشم. اینجا یه فولدری دارم به اسم توسینسو، میام کنترل سی رو میزنم و جایی که مد نظرم هست کنترل وی رو میزنم، کپی و کنترل سی میشه کپی و کنترل وی میشه پیست کردن. اوکی. حالا اگر من بیام این رو پاک کنم، بیام این رو کنترل ایکس بزنم، ببینید یه ذره خاموش شد. اوکی. و بیام اینجا کنترل وی رو بزنم، از اونجا کات میکنه، برش میزنه، میاره کل اطلاعات و فولدر رو اینجا برای من قرار میده. اگر من بخوام پاکش کنم، دیلیت روی کیبورد رو میتونم بزنم یا کنترل آلت اسخای میکنم شیفت دیلیت رو بزنم، یعنی کلا دیگه داخل سطل آشغال هم نره، مستقیما از همه جا حذف بشه. به این شکل من میتونم فولدر رو حذف کنم. یه تاییدم از من میگیره که من میگم بله، چون دارم در واقع از ریشه حذفش میکنم این اتفاق میافته. اگر بخوام تاسک منیجر رو باز کنم با میانبر، کنترل آلت دیلیت رو میزنم، برای من تاسک منیجرم باز میشه که احتمالاً چون رکورد میشه شما نبینیدش. خودتون تست کنید متوجه میشید که میتونید از اون مسیر وارد تاسک منیجر هم بشید. اگر بیام ویندوز، دکمه ویندوز و سمیکالن روی کیبورد رو همزمان فشار بدم، سمیکالن میشه نقطه ویرگول. بخش ایموجی برای من باز میشه که حالا اگر در حال تایپ کردن داخل ورد باشم میتونم ازش استفاده ببرم. و یه بخش مهمی هم که هست ران رو میام فراخونی میکنم، داخل استارت مینویسم ران، میبینید باز میشه بر من. اینجا یه فولدری میاد، من میام اینجا مینویسم ورد، اینتر رو میزنم. اوکی. ببینم چرا خطا داد. اکسل. اوکی. الان اکسل رو برای من باز کردش، اینم که دونت دان. اوکی. پس میام اینجا مثلا می نویسم ران، نمیدونم مثلا کجاست و اینا، میخوام از طریق در واقع این پنجره فراخونی داشته باشم. فوتو شاپ. ببینید الان باید نرم افزار فتوشاپ برای من باز بشه. این یه سری میانبرها و بخش مختلفی بود که لازم بودش حالا باش کار کنید و بدونید به چه شکل است. الان نرم افزار فتوشاپ به صورت کامل برای من ران شدش.